به نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 14. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. کتابی که میخوای خونده بشه برای من کامنت کن. کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار و در آخرم لایک کن تا به من انرژی بیشتری بدی. اعضای باشگاه 5 صبحی ها ضرورت خواب را درک می کنند. نمی توانی تصور کنی چقدر تشنه استراحتم. به مدت 6 روز بعد از انجام کارم ذهنم به یک گرداب تند بدون پیشرفت و بیپایان تبدیل شده است. سیلابی از افکار که به ناکجا منتهی می شود و تند و پیوسته دور خود می چرخد. H.J. Wells. در حالی که 3 همقطار به بام بناها و واتیکان خیره شده بودند، آفتاب شهر روم در آسمان بالاتر می رفت. حالا خیابانها پرهیاهو بودند. شهر ابدی بار دیگر به زندگی بازگشته بود. بار دیگر دستهای دولتمند به سوی آسمان بلند شد و بار دیگر دستیاری از ناکجا ظاهر شد. این بار مردی در اوایل دهه 40 عمر بدو عرض میدان را پشت سر گذاشت، وسط آن ایستاد و وسیله ای را از جیب درآورد و با صدای بلند و تند در آن صحبت کرد. ظرف 1 دقیقه 3 زن روسری بر سر، همانطور که در فیلم های فوق‌العاده ایتالیایی دهه 50 می‌بینید، سوار بر 3 موتور وسپای قرمز ظاهر شدند. موتورها را پای پلکان اسپانیایی کنار مجسمه قایق پارک کردند و بعد داخل خیابان و یا دله کاروتسه ناپدید شدند. میلیاردر با صدای بلند اعلام کرد بیاین بریم رفقا، وقت موتور سواریه. کارآفرین در حالی که چروکهای روی پیشانیش از نو هویدا شده بودند و دست به سینه شده بود پرسید این قضیه ملاقات با مردگان چیه؟ میلیاردر دستور داد به من اعتماد کنید، سوار شید و دنبالم بیاین. 3 همقطار مسیر را در خیابان‌های باستانی روم در پیش رفتند. حتی از دیدن ناشناخته ترین کلیسا و معمولی ترین اوبلیسیک غرق در هیبت به عالم رویا فرو می رفتند. حالا دیگر آفتاب خیره کننده بود و بلوارها از حضور اهالی روم و توریستها جای سوزن انداز نداشتند. شهر بسیار سرزنده بود. در یکی از میدانهایی که از آن عبور کردند، یک خواننده اپرای بسیار مستعد با مردی که کنارش ایستاده بود و برایش پول جمع می کرد چنان می خواندند که انگار فردایی وجود ندارد و قلب تماشاگران را با خواندنش لمس می کرد. همانطور که میلیاردر، کارآفرین و هنرمند مسیرشان در امتداد خیابان‌های روم ادامه می‌دادند، صحنه سورئال دیگری را هم دیدند. هرمس کستیوس که بین سالهای 18 تا 12 قبل از میلاد به عنوان مقبره ساخته شده بود، هنرمند همانطور که سعی داشت نگاهش را روی خیابان نگه دارد با خود فکر کرد یک هرم مدل مصری در قلب شهر ابدی باور نکردنیه. خیلی زود دیوارهای شهر را پشت سر گذاشتند. میلیاردر هنوز جلوتر از همه حرکت میکرد. کارآفرین برای اولین بار در اوج صبح متوجه شد که پشت تیشرت میلیاردر سخنان حکیمانه بنجامین فرانکلین، یکی از پدران بنیانگذار ایالات متحده، نوشته شدند. صبح زود طلا در دهان خود دارد. و پشت کلاه ایمنیش هم این کلمات نوشته شده بود: اول از همه برخیز، آخر از همه بمیر. با خودش فکر کرد این مرد یکی از عجایبه، واقعا بی‌نظیره.
او می‌دانست که این ماجراجویی شورانگیز به زودی به پایان خواهد رسید، اما امیدوار بود آقای رایلی در زندگیش باقی بماند. نه تنها تحسینش می‌کرد، بلکه حس می‌کرد به او نیاز دارد. برای مدتی به موتور سواری ادامه دادند و بعد میلیاردر خاطر نشان کرد که باید در خیابان فرعی متروک و همانگیزی توقف کند. بعد از پارک کردن موتورها میلیاردر در بی هیچ حرفی به شاگردانش اشاره کرد که دنبالش بروند. از کنار سرویس سنگی جولیوس سزار، ژنرال بزرگ ارتش روم گذشتند. از پلکانی سرازیر شدند و قدم به درون دالانی تاریک و غبارآلود گذاشتند. هنرمند پرسید ما کجاییم؟ دانه های عرق روی پوست حساس زیر چشمهایش نشسته بودند. تصورش را بکنید که شما هم آنجا با این 3 نفر بودید و تصورش را بکنید که در این لحظه ظاهر هنرمند چطور بود. میلیاردر اعلام داشت ما داخل یک کاتاکامیم. اینجا یعنی کاتاکام، جاییه که رومیان باستان مردگانشون رو دفن می‌کردند. تمام این گذرگاه‌های زیرزمینی در واقع قبرستانند که قدمتشون به قرن 2 تا 5 میرسه. کارآفرین پرسید و ما چرا اینجاییم؟ میلیاردر با همان لحن گرم معمولش گفت شما رو به این دخمه آوردم تا موضوعی رو به آگاهیتون برسونم. در آن لحظه صدای قدم‌هایی از انتهای دالان شنیده شد. هنرمند با چشمانی گرد شده به کارآفرین نگاه انداخت. میلیاردر حرفی نزد. صدای قدم‌ها نزدیک و نزدیکتر شد و همینطور شدیدتر. کارآفرین گفت حس خوبی ندارم. صدای قدم‌ها ادامه یافت و پرتوی خفیف شمعی روی دیوار کهن کاتاکام افتاد و بعد کل مکان روشن شد. تک هیکلی با شمعی در دست و شنلی کلاهدار مثل شنل راهبان بر تن به آهستگی ظاهر شد. هیچ حرفی بین افراد رد و بدل نشد. همه چیز به طرز فوق‌العاده‌ای مرموز بود. مهمان ناخوانده مقابل 3 دوست ایستاد. شمع را بالاتر برد و با گرداندنش 4 دایره تشکیل داد و بعد کلاه شنل برداشته شد. چهره هویدا شده برای جمع آشنا بود. چهره‌ای که در استادیوم‌هایی در سراسر سیاره ظاهر می‌شد. چهره‌ای که میلیون‌ها نفر را الهام بخشیده بود تا کارهای حیرت‌آور انجام دهند، رویاهای خارق‌العاده را محقق کنند و زندگی‌های افسانه‌ای خلق کنند. تازه وارد کسی نبود جز سخنران. هنرمند که هنوز شرشر عرق می‌ریخت گفت وای خدا، ترسوندیمون، میبخشید. استون به هم گفت به اینجا بیام. کمی راه گم کردم. این مقبره ها جاهای خارق العاده این. البته اینجا یکم حس چندش به آدم دست میده. سخنران سالم، شاد و آرام به نظر میرسید. میلیاردر در حالی که مشاور و بهترین دوستش را در آغوش می گرفت گفت سلام رفیق، ممنون که اومدی. سخنران جواب داد قابلی نداشت. خب اجازه بده یک راست برم سر بینش هایی که ازم خواسته بودی. با این 2 دوست در میون بذارم. میدونی که همیشه دلم میخواد مفید باشن. بعد یکی از آن حرکات بزن قدش رو که بسکتبالیست های حرفه‌ای بعد از یک پرتاب موفق با همتیمی هایشان اجرا می کنن با میلیاردر اجرا کرد. سخنران ادامه داد آقای رایلی ازم خواست افکارم درباره ارزش خواب عمیق رو به عنوان عنصر مهم برای ابقای خلاقیت در حد نخبگی، بهره‌وری بالا و عملکرد نادر با شما در میون بذارم و به هم گفت میل داره این کار اینجا انجام بگیره، چون نه تنها ساکنین این دخمه در یک خواب بی پایانن، بلکه علم تایید کرده که یکی از دلایل اصلی مرگ زودرس نداشتن خواب کافیه.
کارآفرین در حالی که بار دیگر دستها را روی سینه قلاب می کرد گفت واقعاً نور شمع حلقه نامزدی نقره ساده‌ای را روی انگشتش هویدا کرد. میلیاردر در حالی که شادی از صدای دورگه‌اش میبارید حیرت زده گفت نه شما دوتا که نامزد نکردید هان. بعد یک حرکت رقص سریعی اجرا کرد که قبلا انجامش نداده بود. کارآفرین و هنرمند با هم جواب دادند چرا نامزد کردیم و هنرمند اضافه کرد و هر دوی شما به جشن عروسیمون دعوتید. قراره یک جشن کوچیک اما خاص باشه. میلیاردر پیشنهاد داد میتونید اگر دلتون خواست مراسم رو روی ساحل املاک من در جزیره موریس برگزار کنید. اصلا حالا که اینطوره تمام هزینه‌های جشن رو مهمون منید. هزینه‌های خودتون و پذیرایی از خانواده هاتون و همه دوستانتون. هزینه تمام مراسم با منه. این حداقل کاریه که میتونم برای شما دو عضو جدید باشگاه 5 صبحی ها انجام بدم. واقعیتش خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. نمیدونم چرا ولی این جملات خیلی تحت تاثیرم قرار داد. شما به یک پیرمرد که ظاهرش مثل دیوونه ها بود اعتماد کردید. با من به این سفر عجیب اومدید. تمام آموزه ها رو با آغوش و ذهن باز پذیرفتید. حسابی کار انجام دادید. شما 2 نفر قهرمان های منید. بعد سرفه نگران کننده ای کرد. شاید به خاطر غبار موجود در دالان بود. بعد 3 انگشت را روی سینه اش قرار داد. درست جایی که قلبش قرار داشت و دوباره سرفه کرد. کارآفرین در حالی که دستش را دراز کرد و شانه عضلانی میلیاردر را می گرفت پرسید حالتون خوبه؟ بله. سخنران گفت پس اجازه بدید چند بینش رو با شما در میون بذارم درباره اینکه اگر واقعا در مسیر کسب نتایج عالی جدی هستید برای تعالی در راهبری و بهره‌وری تصاعدی نه تنها تحت قاعده درآوردن اولین ساعات روز بلکه مدیریت آخرین ساعات شبتون هم اهمیت داره. شمع را زیر صورتش نگه داشت و حالتی تقریباً مرموز به چهرهش داد. آنچه باعث بروز عمل کردی در حد نوابغ میشه ایجاد تعادلی ظریف بین کسب مهارت برای برنامه صبحگاهی و بهینه‌سازی تشریفات شبانه است. شما اگر درست نخوابید قادر به اجرای فرمول 20-20-20 که استون براتون توضیح داد نخواهید بود. کارآفرین تصدیق کرد من تقریبا همیشه کمبود خواب دارم. بعضی وقتها برای انجام کارها واقعا تقلا می کنم. حافظم خاموش میشه و احساس خستگی می کنم. هنرمند هم به قصد موافقت گفت آره اوضاع خواب منم خیلی آشفته است. تا صبح چند باری بیدار میشم اما از وقتی به این سفر اومدم هر شب خوب خوابیدم. سخنران به وضوح داشت با همان گویشی که به واسطه اش در سراسر دنیا شناخته شده بود حرف میزد. واقعا از شنیدنش خوشحالم چون ما در حال حاضر در میانه یک بحران جهانی سبعانه خواب قرار داریم. بخش زیادی از بحران هم از اینترنت، شبکه‌های اجتماعی و کشش افراد به سمت وسایل دیجیتال ناشی میشه. تحقیقات به اثبات رسونده که نور آبی ساطع شده از وسایل دیجیتال باعث کاهش مقدار ملاتونین در بدنتون میشه. ملاتونین ماده شیمیاییه که به بدنتون اطلاع میده که نیاز به خواب داره. همونطور که یاد گرفتید هیچ شکی در این مورد نیست که چک کردن موبایل و وسایل مشابه در طول روز عملکرد ادراکی مغز رو معیوب میکنه و در این مورد هیچ سوالی نیست که چک کردن وسایل دیجیتال قبل از خواب باعث ضعف عملکرد بدن در رابطه با خواب میشه.
میتونم توی موضوع عمیق تر بشم و براتون توضیح بدم که چطور نور ساطع شده از وسایل دیجیتال گیرنده های نور موسوم به سلول های گانگلیون رنیتال حساس به نور رو فعال میکنه و اونها باعث محدود شدن تولید ملاتونین و تأثیر منفی روی ساعت بیولوژیک بدن و در نتیجه آسیب به چرخه خوابتون میشن. اما خودتون متوجه منظورم هستید. کارآفرین تایید کرد بله متوجهم، واقعا متوجهم. من برنامه قبل از خوابم رو اصلاح می کنم تا بتونم با حس بهتر و انرژی بیشتری رأس ساعت 5 بیدار بشم. قول میدم این کار رو بکنم تا بهتر استراحت کنم و فرمول 20-20-20 رو بدون نقص اجرا کنم. هنرمند وارد بحث شد، حداقل برای 66 روز تا وقتی که به یک عادت تبدیل بشه و بعدش هم برای باقی عمرم تا جایی که اجرای روش 5 صبح از موندن توی رخت خواب راحت تر بشه. سخنران بحث رو ادامه داد. وقتی ما به اندازه کافی نمیخوابیم نه تنها سحرخیزی بسیار دشوار میشه، بلکه تعداد زیادی از مسائل مخرب دیگه بهره‌وریتون رو با اخلال مواجه میکنن و عملکردتون رو از طریق کاهش سطح شادی و فرسودن سلامتی به حداقل میرسونن. کارآفرین درخواست کرد بیشتر برامون توضیح بدین. میلیاردر هم که حالا روی کف مقبره چون باطمه زده بود به قصد ترغیبش گفت آره براشون توضیح بده و بعد به شکل غیر عادی اضافه کرد در ضمن این حالت نشستن برای بخش تحتانی کمر و سیستم گوارش عالیه. سخنران گفت بسیار خوب، وقتی شما میخوابید البته نکته کلیدی نه تنها کمیت بلکه کیفیت خوابتونه. با انتقال مایع مغزی نخایی به درون مغزتون نورون‌ها یا همون سلول‌های عصبی شما به اندازه 60% کوچیک میشن. همچنین کشف شده که سیستم لنفاوی برخلاف آنچه قبلا تصور میشد نه تنها در بدن بلکه در جمجمتون هم برقراره. بدین معنا که ما انسان‌ها به واسطه روند تکامل فرایندی قدرتمند رو معماری کردیم تا از اون طریق مغزمون رو بشوریم تا در وضعیت بهینه قرار بگیره و این مکانیزم تمیزکاری فقط زمانی اتفاق میفته که ما در خوابیم. کارآفرین گفت باور نکردنیه و جالب. میلیاردر ملتمسانه گفت درباره هورمون رشد انسان هم بهشون بگو. سخنران جواب داد البته هورمون رشد انسان در غده هیپوفیز ترشح میشه و برای بافتای سلامت بدن، سوخت و ساز و طول عمر خیلی اهمیت داره. افزایش ترشح هورمون رشد باعث بهتر شدن حالات روحی، افزایش ادراک، سطح انرژی و عضله سازی و کاهش اشتها از طریق تنظیم ترشح هورمون لیپتین و گرین میشه. و نکته اصلی اینجاست در عین اینکه هورمون رشد در فعالیت سنگین ورزشی ترشح میشه و به همین دلیله که بخش اول فرمول 20-20-20 خیلی سرنوشت سازه. 75% از هورمون رشد در زمانی ترشح میشه که شما خوابید و کلید واقعی اینجاست برای به حد اکثر رسوندن فرایند شسته شدن مغز و ترشح هورمون رشد و در نتیجه افزایش خلاقیت، بهره‌وری، سرزندگی و طول عمر. شما نیاز به 5 چرخه کامل 90 دقیقه‌ای از خواب دارید. این چیزیه که امروزه مطالعات علمی تایید می‌کنند. این یعنی شبی 7 ساعت و نیم خواب. همچنین باید این رو هم بدونید که مطابق با تحقیقات نه تنها کمبود خواب باعث مرگ زودرس افراد میشه بلکه زیاد خوابیدن در حد 9 ساعت و بیشتر هم
عمر انسان رو کوتاه میکنه. هنرمند پرسید یک مدل یادگیری برامون نداریم که همه اینها رو برامون توضیح بده تا آگاهیمون کامل و روشن بشه و تحت قاعده در بیاد، عوض اینکه مبهم بمونه. سخنران به قصد تشویق گفت آفرین استون، تو فرمول 3 مرحله‌ای موفقیت رو بهشون یاد دادی. میلیاردر که هنوز روی کف خاکی مقبره چنباتمه زده بود سر به تایید جنباند. بعد یک آروغ زد. سخنران گفت بله، اتفاقاً یک مدل یادگیری براتون دارم. در واقع برنامه شبانه خودم رو که کمکم کرده در تمام این سالها خواب عالی داشته باشم براتون تزیه کردم. بعد سخنران از زیر ردایش چراغ قوه بیرون کشید، پیچ بالای چراغ قوه را باز کرد و فضای مخفی را داخل لوله نمایان ساخت. بعد از داخلش 2 تومار کوچک بیرون آورد و به دست هنرمند و کارآفرین داد. روی هر یک از تومارها نمودار زیر نقش بسته بود. کارآفرین گفت نمیدونم چطور ازتون تشکر کنم، از هر دوی شما، و به میلیاردر نگاه کرد که حالا داشت بشین پاشو تمرین میکرد و زیر لب با خودش عبارات تأکیدی میگفت. ثروت عظیم و خرد وزین پیوسته به سوی من در حرکت است. من همیشه یک راهبرم، نه یک قربانی. من یک شیرم، نه یک گوسفند. من عاشق زندگیم و بهتر کردن هر روزش هستم. هرچه به افراد بیشتری کمک کنم شادتر خواهم بود. هنرمند گفت من هم مثل عشقم از شما قدردانی می کنم و با مهر فراوان دستی به موهای کارآفرین کشید. کارآفرین روی این موضوع تاکید کرد اگر تمام مردم دنیا از فلسفه و متد شناسی باشگاه 5 صبحی ها آگاه بودند و اون رو به کار می بستند، تمام ابنای بشر متحول می شدند. و حالا میفهمم که سحرخیزی به معنای کمتر خوابیدن نیست، بلکه همون روش قدیمیه، زودتر بخواب و زودتر بیدار شو. هنرمند هم گفت در عین اینکه هر کدوم از ما سهمش رو برای تحول فردی انجام میده، تمام روابطی که در زندگی داریم، از رابطمون با حرفمون گرفته تا ارتباطی که با هم برقرار میکنیم، ما رو بهبود میده. کارآفرین در حالی که دستی روی حلقه نامزدش میکشید و صورتش در نور شمع میدرخشید اضافه کرد مثل گفته ماهاتما گاندی بود، همان تغییری باشید که آرزو دارید در دنیا ببینید. دیشب قبل از خواب کمی درباره زندگیش مطالعه کردم. سخنران با لحنی پرشفقت گفت با کمال احترام این عبارتی که ماهاتما گفته بود طی سالیان کمی تغییر پیدا کرده تا به شعاری تبدیل بشه که برای جامعه ما که با کمبود تمرکز دست به گریبانه مناسب تره. میلیاردر وارد گفتگو شد. عین گفته گاندی این بود اگر ما می توانستیم خودمان را تغییر بدهیم، گرایشات تمام دنیا تغییر می کرد. وقتی یک انسان ذات خود را تغییر می دهد، نگرش دنیا نسبت به او نیز تغییر می کند. نیاز نیست منتظر بمانیم و ببینیم دیگران چه می کنند. سخنران لبخند زنان گفت کارت عالی بود استون. بعد رو به کارآفرین کرد و گفت ولی به خاطر نکته اصلی که بهش اشاره کردین ازتون قدردانی میکنم و البته که حق با شماست. درخواست شخصی من از هر دوی شما اینه که اصول و مدل‌های ذهنی رو که اینجا یاد گرفتید با هر کس که میتونید به اشتراک بذارید، چون بله اگر تمام راهبران تجاری، کارمندها، دانشمندها، هنرمندها، معمارها، شخصیت‌های سیاسی، ورزشکارها، معلم‌ها، مادرها، آتش‌نشان‌ها، پدرها، راننده‌های تاکسی، دخترها و پسرها این برنامه‌های صبحگاهی و شامگاهی رو
پیاده می کردند دنیای ما به کل نو می شد و با قصه گستاخی موندن در حد وسط و نفرت کمتری رو در رو می شدیم و خلاقیت، زیبایی، آرامش و عشق بیشتری می داشتیم. حالا باید برم. امشب در مجلس شام می بینمت استون. کاچو ای پینه جز منوی غذاست، درسته؟ میلیاردر حین بلند شدن جواب داد البته. دوباره بنای سرفه کردن گذاشت و برای لحظه‌ای به نظر آمد تعادلش را از دست داده. دست چپش لرزید و یکی از پاهایش لنگ زد. سخنران فوراً سمت دیگری را نگاه کرد. من دیگه باید برم. این را گفت و در تاریکی دخمه ناپدید شد. سه هم قطار که باید خودشان از دخمه خارج می شدند از پله ها بالا رفتند و قدم زیر آفتاب خیره کننده روم گذاشتند. میلیاردر موتورش را استارت زد و به میهمانانش اشاره کرد دنبالش بروند. 1000 تویی پیچ در پیچ از خیابان‌های باریک را پشت سر گذاشتند. از کنار آبره باستانی روم رد شدند و بار دیگر وارد دیوارهای شهر شدند. کمی بعد داخل خیابان‌های شلوغ بخش تاریخی مرکز شهر شدند و راسته خیابان و ویادی کندری را گرفتند و رفتند و بعد از پارک کردن موتورها کارآفرین و هنرمند به دنبال میلیاردر از پلکان اسپانیایی بالا رفتند. میلیاردر اعلام داشت بسیار خوب، حالا رسیدیم به همان نقطه‌ای که جلسه آموزشی 5 صبح امروز رو شروع کرده بودیم. قبل از اون که شما رفقا رو برای امروز مرخص کنم، مدل چالش برانگیز دیگه‌ای براتون دارم. وقتی خیلی جوانتر بودم سخنران اون رو یادم داد و بعدها کاشف به عمل اومد که واقعا نمیشد روش قیمت گذاشت. میدونم که این مدل جلسه آموزشی امروز رو به بهترین شکل جمع‌بندی میکنه. میلیاردر کف دستها رو با صدایی شبیه رعد به هم کوبید. صدایی از دور سمت باغ ویلای برگزه شنیده میشد. خیلی زود صدا بلندتر و بلندتر شد. شیئی بالای سر میلیاردر کارآفرین و هنرمند در پرواز بود. توریست هایی که روی پلکان اسپانیایی نشسته بودند و اسپرسو می نوشیدند و جلاتو می خوردند رو به آسمان برگرداندند تا ببینند قضیه از چه قرار است. اگر در آن لحظه شگفت‌آور آنجا بودید حسابی لذت می بردید. خانم پیری با لباس آزاد گلگلی فریاد زد ماما میا. او نوزادی در یک بغل و دسته گل لاله خوشرنگ در دست دیگر داشت. پسر نوجوانی با کلاه لبه‌دار، کاپشن جین با نوشته شک یک گزینه برای انتخاب نیست و شلوار جین مدل پاره با سوراخ‌های بزرگ روی زانو فریاد زد یه پهباده. این پسر به دلیلی نامعلوم پا برهنه بود. میلیاردر با مهارت کامل پهباد را هدایت کرد و به صافی سطح آب یک دریاچه در یک بعد از ظهر گرم تابستانی روی زمین نشاند و به 2 شاگردش چشمک زد. هنوزم استعداد خلبانی دارم. پهباد یک جعبه چوبی را حمل می کرد که وقتی باز شد لایه نازکی شیشه داخلش داشت که مدل یادگیری رویش نقش بسته بود. نمودار روی شیشه به این شکل بود. با خودم فکر کردم شاید این برنامه گام به گام پر جزئیات برای یک روز عالی براتون ارزشمند باشه. البته این فقط یک روش برای شکل دادن به روزه. همونطور که میبینید برنامه شبانه‌اش کمی با برنامه آقای سخنران فرق داره. مطابق معمول طریقه به کار بردن این تاکتیک ها کاملا به خودتون بستگی داره. زندگی خودتونه، هر جور دلتون بخواد زندگیش کنید. با این وجود چهارچوب به خصوص
کمک شایانی به من کرد، چون بسیاری از عناصر قدرتمند فرمول 20-20-20 رو در کنار جنبه‌های کلیدی برنامه قبل از خواب متعالی قرار داده و اونها رو به یک نقشه روزانه عالی تبدیل کرده که هر کسی میتونه با اجرای اون به طور مستمر روزهای عالی رو تجربه کنه. مثل دستور پخت غذا میمونه. مراحل رو دنبال کن تا نتایج مشخص رو ببینی. هنرمند حین بستن سررسیدش گفت و روزهای عالی پلکان مارپیچی رو تشکیل میدن برای ایجاد هفته های عالی و هفته های عالی به ماه های عالی تبدیل میشن. کارآفرین هم حین بستن سررسیدش اضافه کرد و ماه‌های عالی به فصل‌های عالی و فصل‌های عالی به سالها، دهه‌ها و نهایتاً به 3 نقطه. 3 نفری با هم تکمیل کردن زندگی عالی تبدیل میشن. میلیاردر حین زدن عینک آفتابی مد روزش گفت یک زندگی حیرت انگیز روز به روز و قدم به قدم ساخته میشه. عینکش از همونهایی بود که اهالی وارد به عالم مد روم میزدند و به هیچ تلاشی خوشتیپ میشوند و تیپشان داد میزند. من واقعا برای اینقدر خوشتیپ بودن زور نمیزنم. تعدادی مرغ دریایی بالزنان رد شدند و از همان صداهای آزاردهنده مخصوص مرغان دریایی درآوردند. میلیاردر آشکارا و به مقدار زیاد عاشق زندگی و انسانها بود. او نه تنها از لحاظ مالی غنی بود، بلکه قلب بزرگی نیز داشت، اما چشم دیدن مرغان دریایی و سلطه چند سال اخیرشان بر بامهای بخش مرکزی روم را نداشت، در حالی که آزردگی غیر معمولی از خودش بروز میداد. با خودش گفت باید یک فکری برای این موجودات پردار بکنم. بعدش گفت بگذریم. حالا میدونید که چرا شما رو آوردن به پلکان اسپانیایی. ایجاد بهره‌وری انفجاری، سلامتی، کامیابی تصاعدی، شادی ماندگار و آرامش درونی نامحدود یک بازی گام به گامه. بهبودهای هر روزه کوچک و به ظاهر ناچیز وقتی به طور مستمر انجام بگیرند به مرور زمان نتایج حیرت انگیزی در بر خواهند داشت. پیروزی های کوچک هر روزه و بهینه سازی های اندک مطمئن ترین راه برای رسیدن به یک زندگی پر افتخاره. میدونید این یکی از مکانهای محبوب من در تمام دنیاست. دلم میخواست شما 2 نفر با من اینجا باشید که نه تنها فرایند متحول کننده فرمول 20-20-20 رو بهتون یاد بدم، بلکه این واقعیت رو تقویت کنم که داشتن یک زندگی چشمگیر در واقع پلکانی به سمت بالای موفقیت و اهمیته و حین انجام این سفر به سلامت سرشارترین تجربتون از زندگی متعالی قدم به قدم جادو و زیبایی به وضوح آنچه الان اینجا میبینید به روزهاتون وارد میشه و طی گذشته سالها سرعت میگیره. از این بابت میتونید مطمئن باشید. کارآفرین بعد از مدتی وارانداز کردن دقیق مدل یادگیری روی شیشه با صدای بلند فکر کرد. قانون 1-90-90 چیه؟ روش 10-60 چیه؟ چندتایی از باقی توضیحات رو هم درک نمی کنم. هنرمند پرسید تمرین باد دوم و مراسم 2 ماساژ چیه؟ میلیاردر به قصد ایجاد تعلیق پاسخ داد به زودی خواهید فهمید. باید بدونید که بهترین و ارزشمندترین آموزه ها رو گذاشتم برای آخر برنامه. بعدش میلیاردر کارآفرین و هنرمند را محکمتر از همیشه در آغوش گرفت. آنها دیدند که اشک توی چشمهاش حلقه زد، حلقه هایی بزرگ. میلیاردر گفت من هم شما رو دوست دارم. چه ویلیامو.
و بعد ناپدید شد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.